سلام به همه، امیدوارم که حال همتون خوب باشه. خب، داشتیم بحث علم اعداد و ارتعاش اعداد رو ادامه میدادیم که من لابلای صحبت‌ها در رابطه با کد منزل با شما صحبت کردم. میخوام یه توضیح مختصری در رابطه با منزل و کد اون به شما بدم که این مطلب براتون بازتر بشه. قبلا هم بهتون گفتم که هر چقدر در رابطه با ارتعاش اعداد ما صحبت بکنیم انقدر این تخصص وسیع و عجیب و جذابه که نمیتونیم همش رو پوشش بدیم، به خاطر اینکه یک بخش بزرگیش میرسه به خوانش هایی که باید انجام بشه. ما اگر وارد خانه‌ای بشیم که فرکانسش با فرکانس ما همخوانی نداره، به مشکلات زیادی برمیخوریم. حتما تا حالا دیدین که مثلا یا خودتون تا حالا گفتین که از وقتی که اومدیم تو این خونه این مشکل ایجاد شده، این حالته هست، همش با هم دعوا میکنیم، مشکل مالی پیدا کردیم و هزار تا چیز دیگه. یا بعضی از خانه ها هستن که شما واردشون میشین، به لحاظ سلامتی و اینها خیلی خوبه، حالتون خوبه، ولی مثلا به لحاظ مالی با هم دیگه همخوانی ندارین. بحث خانه ها خیلی گسترده است، ولی من سعی میکنم که توی این ویدیو یه دید خیلی کوچیکی رو به شما بدم که حداقل از کلیت موضوع خبر داشته باشیم، بدونین که پشت داستان چه خبره و چه اتفاقاتی داره میافته که ما به یه خونه‌ای میرسیم، یه خونه‌ای رو هر کاری میکنیم نمیتونیم به دست بیاریم، یا اینکه مثلا وارد یه خونه‌ای میشیم یه سری اتفاقات برامون میافته و هزار تا داستان دیگه‌ای که خودتون بهتر از من میدونید. توی بحث کدها یه نکته جالبی که خوبه که بدونید اینه که خانه‌ها در زمانهای مختلف کدهای مختلف دارن. یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا خانه‌ای که برای امروز هست کدش با خانه‌ای که مثلا 40 سال پیش بوده فرق میکنه. یعنی اینکه مثلا الان یه خونه کلنگی مثلا برای 40 سال پیش، 50 سال پیش، 60 سال پیش رو من ببینم، این کدش خیلی فرق میکنه با اون خانه‌ای که مثلا الان میبینیم که مثلا 10 سال پیش ساخته شده. یعنی اینکه خانه‌ها، منزل‌ها، مسکن‌ها، محل‌هایی که ما زندگی میکنیم کدشون متناسب با زمان خودشون هست. اما این تو اصل موضوع برای ما تغییری ایجاد نمیکنه. ما در هر صورت باید در هارمونی فرکانسی با اون خانه باشیم. حالا میخواد برای 100 سال پیش باشه، میخواد برای مثلا 2 سال پیش باشه. نکته مهم دیگه ای که میخوام بهتون بگم اینه که توی خانه ما حالا گفتیم که خب کد منزل من مثلا 650، کد این خانه مثلا 760. حالا فرض کنیم که هارمونی هم داریم. حالا یه چیز خیلی مهمتری که اینجا وجود داره چیدمان خانه است. یعنی حتی ما وسایلی که توی اون خونه استفاده میکنیم باید در هارمونی فرکانسی باشه. اگر وسایلی توی خونه ما باشه که این هارمونی رو نداره، یه سری نویزها، یه سری تداخلات فرکانسی اینجا ایجاد میکنه و یه سری مشکلات برای ما به وجود میاد و نمیدونیم که این از کجاست و چرا. حتی کلید خانه هم باید در هارمونی فرکانسی باشه. ولی آن چیزی که مشخصه اینه که هر چیزی که به درک مغز ما میرسه یا هر چیزی رو که مغز ما تولید میکنه در واقع یک کد داره. به خاطر اینکه همون جوری که توی ویدیوهای قبلی بهتون گفتم، زبان مغز ما زبان عدده. دقیقاً مثل یک کامپیوتر، مثل یک برنامه‌ای که می‌نویسیم، عدد داره، با عدد نوشته میشه. پس ریاضی اساساً زبان مغز ماست. حالا ما وقتی که یک خونه‌ای رو می‌سازیم، یک منزلی رو می‌سازیم، در واقع مغز ما یک کدی رو برای این داره. اینو کنار نگه دارید، بریم مطلب بعدیش. هر چیزی که ایجاد میشه از یک فرکانس، ارتعاش، انرژی ایجاد شده. اینم بذاریم کنار، بریم بعدی. زمانی که ما میخوایم چیزی رو داشته باشیم باید یک خزانه، یک چیزی رو درون خودمون داشته باشیم که به لحاظ فرکانسی با اون یکی باشه. یعنی چی؟ یعنی که مثلا فرض کنید که بذاریم مثال براتون بزنم که درکش بهتر بشه. مثلا یه خونه ای ما میگیم که کد این خونه، یعنی ارتعاش این خونه 523. حالا برای اینکه من بتونم این 523 رو، یعنی این خونه رو داشته باشم، باید اول از همه ببینم که آیا در هارمونی فرکانسی با این خانه هستم یا نه. همونجوری که قبلا هم بهتون گفتم، ما وقتی که یه چیزی رو میخوایم داشته باشیم، اگر
فرکانسش با ما در هارمونی نباشه و اون فرکانسش بالاتر باشه، ما برای به دست آوردنش به سختی زیادی برمیخوریم. و اگر فرکانسش از ما پایین تر باشه، دوباره تداخلاتی ایجاد میشه و یه سری از مشکلات برای ما ایجاد میشه. بنابراین هر خانه‌ای یک کدی داره و ما هم برای مسکنمون، برای منزلمون، برای قرار داشتنمون در جایی یک کدی داریم، یه فرکانسی داریم که اگر این ضعیف عمل بکنه، ما همش وارد خانه‌هایی میشیم که به مشکل برمیخوره یا خانه‌های ضعیفی رو انتخاب میکنیم و اگر بالا باشه، خب خونه‌های بهتری رو انتخاب میکنیم و توانایی وارد شدن به اون خونه‌ها رو داریم، ایجاد میشه. البته اگر تمام هارمونی وجودی در ما وجود داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی کدهای وجودی ما مثل کد خزانه‌مون، کد درآمدمون، کد شغلمون با کد منزلمون و اینها یکی باشه. پس یکی از نکات مهمی که ما تا امروز اصلا خبر نداشتیم و شاید اصلا تا حالا هیچ کسی بهتون نگفته باشه اینه که ما وقتی که میخوایم وارد یک خانه بشیم، باید اول ببینیم که آیا در هارمونی فرکانسی هستیم یا نه. آیا کد اون خانه با کد منزل ما و سایر کدهای وجودی ما یکی هست، در هارمونی هست یا نه؟ وقتی که میگم یکی هست یعنی در هارمونی هست یا نه اینکه کد یکسانی باشه. باید در هارمونی باشه. ممکنه که کد خانه مثلا 543 باشه، کد منزل من مثلا 473 باشه، ولی اینا با همدیگه هارمونی داشته باشن. حالا اینا از کجا میتونیم بفهمیم؟ با خوانش آکاشیک. پس اساساً ما نگاه میکنیم که وقتی که قبلا یه سری صحبت ها بود، یه سری تئوری ها بود که میگفتن که مثلا فلان خانه رو تصور بکن، خودتو توی اون ببین فلان و اینها، بعد خیلی نمیرسیدن یا خیلی به سختی میخوردن، بعد ناامید میشدن، افسرده میشدن. اساساً میتونیم یه مقداری این مسائل رو زیر سوال ببریم که یه حساب و کتابی، یه علمی، یه نظمی پشتش قرار داره و همینجوری نیستش که من فقط بشینم تصور کنم و با تصور کردن من این درست بشه. حالا آکاشیک میاد به ما یه سری رمدی هایی رو میده، یه سری کارهایی رو میگه که اگر اونها رو انجام بدیم میتونیم در هارمونی فرکانسی به مرور با اون منزل قرار بگیریم و اون منزل رو در واقع برای خودمون داشته باشیم. بنابراین تو بحث ارتعاش منزل، تمام المانهای منزل با ما باید در هارمونی باشه. حتی رنگ در خونه، حتی رنگ دیوار خانه، حتی کلید خانه. مثلا کلید طلایی ارتعاشش با کلید نقره‌ای فرق میکنه. هر تغییری که ایجاد میشه فرکانس متفاوتی داره. بنابراین ما باید این سوال رو از خودمون بپرسیم که آیا فرکانس با من یکی هست؟ هارمونی داره یا خیر؟ یه وقتایی اگر در هارمونی نباشه، زمانی که ما خوانش آکاشیک رو انجام میدیم، آکاشیک به ما این اطلاعات رو میده که مثلا یه سری کارها رو انجام بدیم، مثلا انرژی شویی انجام میشه توی اون خونه و در هارمونی با ما قرار میگیره. یا اینکه یه سری رمدی ها رو به ما میده که اگر این کارها رو بکنیم این هارمونی ایجاد میشه. ولی تو حالت عادی که ما خبر نداریم، مثلا نمیدونیم که توی یک خانه چه رنگی رو باید استفاده بکنیم که در هارمونی با ما باشه، چون اصلا ما از خودمونم خبر نداریم. حالا آکاشیک این ابزار برای ما هست که ما بفهمیم که این داستان چیه و چجوری میتونیم هدایتش کنیم تا بهترین بهره رو ببریم. یعنی در واقع میاد اون حقیقت بزرگ پشت داستان‌هایی مثل فنگشویی و واستو رو برای ما باز میکنه که ما میبینیم که اینجا بسیار وسیع‌تر و بزرگتر از اون چیزی هستش که ما توی واستو میخونیم یا توی فنگشویی میخونیم و این یه علم و یه اطلاعات بسیار وسیع‌تری رو پشت خودش داره، یعنی پشتوانه بسیار قوی‌تری رو داره و ما میتونیم واسه تمام المان‌های خانه، حتی محل خانه، حتی اینکه مثلا خانه شمالی باید باشه یا جنوبی باشه که با ما همخوانی داشته باشه و در هارمونی فرکانسی باشه، میتونیم از آکاشیک کمک بگیریم. اینکه ما حتی پرده خانمون یا دیوارهای خانمون چه رنگی باشن و چه رنگی با ما در هارمونی هستش که با ما مسائل کارمایی هم نداره، میتونیم از آکاشیک کمک بگیریم. بنابراین این نکته رو میخوام متوجه بشین که چقدر این جهان حیرت انگیزه و چقدر همه چیز رو حساب و کتابه، چقدر همه چیز نظم داره و چقدر همه چیز پشتش یک داستان منطقیه.
لطفاً برای اطلاع از همه ویدیوهای ما اول از همه سابسکرایب کنید تا بتونید هر ویدیویی که من میذارم رو مطلع بشین و ببینید. خیلی ممنون از اینکه همراه من بودید و امیدوارم که این مطلب برای شما مفید بوده باشه. لطفاً به دوستان خود هم معرفی کنید و اگر سوالی دارید در کامنت ها برای من بنویسید تا پاسخ بدم. موفق باشید.